بسم الله الرحمن الرحیم. درس 9 ما است. چپتر نمبر 8 accessing devices. دیوایس ها رو شناخته، کلش دیدیم، لیر ها رو شناختیم. پس اینا رو با چطور ما اکسس کنیم؟ صحیح است؟ یعنی چطوری دیوایس ها رو اکسس کنیم؟ همو objectives است accessing devices. سویچ، راوتر و امیر کلش خواندیم یا مالتی لیر سویچ. اینا رو چطور اکسس کنیم؟ accessing device overview. ببینید سیسکو راوترز اند سویچز اینها یک مانیتور خونه دارن، بخود کدام مانیتور دارن یا پس صفحه از رو چطور ما ببینیم؟ باید ما چی کنیم؟ اینها را نه کدام ماوس دارن، نه کیبورد، نه مانیتور، باید اینها را در کامپیوتر موصل کنیم، بعد از او با صفحه از رو اکسس کرده بتانیم. To manage the device there are several options you can use. آپشن های زیادی است که سیسکو بر شما داده. یکی از CTY یا کنسول تلتایپ، یکی از ATY auxiliary تلتایپ گفته میشه، دیگه هم VTY virtual تلتایپ که چی است؟ از طریق تلنت و SSH استفاده میشه. تلنت و SSH باز اینا رو میخوانیم چی هستن، هر کدامش به نوبت. اول CTY چی گفتیم چی است؟ stands for console teletype. یعنی ما وقتی که اگر بخوایم امی سویچ و راوترها رو اکسس کنیم از چی استفاده میکنیم؟ از طریق کانسول کیبل. یک آپشن که در پشت سر امی سویچ های ما چی داشته باشیم یا راوترهای ما کانسول پورت و از این کیبل های کانسول استفاده میکنیم. اینی بخش در خود کانسول پورت و این طرفش هم در راوتر یا در کامپیوتر، در لپتاپ یا دسکتاپ موصل میکنیم، با صفحهش اکسس میکنیم. مثل که میبینید شما سویچ در برق وصل است، لپتاپ داریم، اینجا یک بغلش اینجا وصل شده، یک بغلش هم در سویچ. کدام آی پی داره نه بدون آی پی. او باز یک طریقه یک سافت ویر داره به نام پوتی. راوترهای ساده که از آی پی داره 192.168. نه او خود چی رو میگی؟ وایرلس اکسس پوینت میگی نه؟ او خود آی پی داره، اما یا تو نیستن. یا باز ایرا وصل میکنیم از طریق یک سافت ویر به نام پوتی. دو باز ما صفحه رو باز میکنیم. پوتی. اوکی. دیگه هم طریق ریکوایرمنت CTY چی است؟ باید پی سی باشه و رول اوور کیبل یا کنسول کیبل یا هم USB تو سریال. اینا کامپیوترهای شما نداره، مثلا سریال پورت یا کنسول. چی میکنین؟ USB تو سریال میخرین، کانورتر. صحیح است؟ بسیار خوب. اون سافت ویر داره نیست؟ سافت دیگه تو چی میکنی؟ درایورش اینستال میکنی در کامپیوتر و یا کامپیوتر ویندوز ها خودشون درایورش دارن، خب بازم اینستال میکنی، یک ضرورت میشه. و دیگه موضوع چی است که وقتی که میخوای سفر رو اکسس میکنی، پوتی، سافت ویر پوتی بسیار یک چند کی بی اس. ترمینال ایمولاتور که سفر رو که باز بخواین صفحه ش باز کنین از طریق پوتی سافت ویر. این هم کیبل است یا هم USB تو سریال که میخرین. صحیح است؟ این قسم و اینی میبینین USB و USB مینی USB ایک است، بی راستی مینی USB بی. از این هم میتونی شما استفاده کنین اگر ندارین قسم، از این هم میتونی استفاده کنین کانکشنش اگر این قسم باشه. این هم دیگه چی هست؟ کنسول. این درایور هست. دایی باز چی میباشه؟ درایور میباشه. شما درایور میتونید از اینترنت هم پیدا کنین، حالا یا فلش از کس دیگه. خب وقتی که شما بخواین اینا اکسس کنین، چطور اکسس میکنین صفحه زیره؟ در رم نوشته میکنین دیوایس منیجمنت یا دیوایس منیجر یا dev.mgmt.amsc. همون دیوایس منیجر رو اکسس میکنین. دس پی سی میایین اینجا بالایش منیج، صفحه چی باز میشه؟ دیوایس منیجر که باز میشه. اینی بخش میایین در کجا؟ دیوایس منیجر. دیجا باز در قسمت چی میایین؟ اینجا پورتس، کام پورتس. دیجا باید باشه بیایه بر شما. اینو میبینین استاندارد سیریال اوور بلوتوث لینک. باز که USB را وصل میکنین، کانکشن USB اینجا باز میایه، یک تا اضافه میشه. هر وقتی که وصل کردین اضافه میشه، اینجا کار میکنه ان شاء الله. خب یا خب باز دیوایس منیجر رو تو اکسس میکنین. از دیوایس منیجر این قسم رایت کلیک بالاش بلا پراپرتیز یا خب از طریق رن به شارتکت dev.mgmt.msc شما رو در این قسمت باز میکنه، سفر باز شما میتونین که اکسس کنین. و باز سافت ویر پوتی را باز میکنین. سافت ویر پوتی را که باز کردین در این قسمت میایین چی را انتخاب میکنین؟ سریال که انتخاب کردین باز چی باید باشه؟ نظر به هر کامی بود. اینجا کام چند است؟ کام 3. هر چیزی در دیوایس منیجر آمده بود امور شما در اینجا باز انتخاب میکنین. کام 3 بود، 4 بود، 1 بود، 2 بود، 5 بود، 6 بود، 7 درصد بود. سپیدش هم 9600. این را زیاد هم کردم میتونیم خود 9600 با دیفالت 9600 بتس است. یعنی این بسیار زیاد است. صفحه CMD باز میشه این قسم.
صفحه که باز براتون باز میشه مثل صفحه CMD باز کانفیگریشن شروع میکنید اینجا. کلش کماند بیس است، کاماندز است، کار میکنه ما. دیگه هم طریقه ATY است، auxiliary teletype. auxiliary teletype که میبینید پشت نزدیک کنسول کیبل یک دیگه هم auxiliary کیبل means accessing devices by using auxiliary port. از پورت auxiliary استفاده میکنین. each usually بسیار از این کم استفاده، بسیار دیگه بیخی فکر کنم آده هیچ نیست. auxiliary port is usually used to get dial-in access to the router. زیادتر به خاطر راوترها، به خاطر که ما در داخل راوتر شویم. auxiliary is just like an alternate for console interface. یک کمکی است، alternate است. okay and we can see it just in router. تنها در راوترها ازی می داشته باشیم. و this type is used for remote connection. زیادتر به خاطر ریموت، اگر از طریق اینترنت بخوایم کانکت شویم نداریم، مثلا به دسترسی نداریم از نزدیک میخوایم از طریق اینترنت وصل شویم، با از این کیبل استفاده میشه. قبل باید وصل باشه در یک PC، بازور در یک جای دور هستیم بخوایم وصل شویم از طریق چیز ما نتورک ما جای میتونیم لاین باید قبل وصل باشه در سرور یا در او خوب ریموت دسکتاپ است. صحیح است؟ نه راوتر و چی که بازی تلنت و SSH میشه. اوکی او موضوع آخر. این هم کیبل چی هست به شما؟ کیبل های اکسلری. این قسمتش تا اکسلری وصل میشه. اینجا هم در پشت چیز، در پشت مثلا دیوایس های را ما می داشته باشیم می داشته باشن. امو یک پورت کلانیک است. یعنی مادربرد برام بده کی؟ این دیگره پیشترش ببینین برنگ چی که است، پرلل پورت. یعنی میکلان این ابتدایی پورت واسه میشه، پرلل پورت کسا میشه. اوکی؟ این حال خود لپتاپ ها ندارن، چینجر میخری، کنورتر. چینجرش به USB میشه. حال کل USB یونیورسال شده، هر چیز USB است. مودم میتونه استفاده کنیم. استاد کامپیوتر دارم CD روم نداره. DVD روم نداره، DVD روم. دیگه هم آپشن آخر VTY Virtual Teletype. Poly Auxiliary Teletype means خب Virtual Teletype ما کس میتونیم توسط ایترنت پورتس یا سیریال پورتس یا فایبر هر کنکشن یک باشه. صحیح است؟ یعنی سویچ ها با یکی دیگر یا راوترها با یکی دیگر از طریق لاین از هر چیزی وصل باشن، ما میتونیم باز هم اینها را از طریق از این کیبل های ایترنت اکسس کنیم. اما از طریق چی؟ از طریق تلنت و SSH. Configuration method. ببینید کیبل های چی فایبر باشه، چی سیریال باشه، چی ایترنت باشه، هر چیز باشه. اما ما این دفعه دیگه باست از طریق اکسس چه قسم اکسس میکنیم؟ از طریق تلنت و SSH. دو تا پروتکل است. Basically two methods of configuring router or switch. CLI and PuTTY. اینمی چی که بود؟ هیره فهمیدین یا نه؟ از طریق تلنت SSH. یعنی کمتر موصل است در سویچ هم استاتیک است. در سویچ استاتیک هم 20 نفر دیگه هم کانکت است. ممکنه ما ادمین هستم، 20 نفر دیگه یوزر است. ما با جای از اینکه بیارم لاین کنسول در کمتر وصل کنم، من میتونم دایرکت می لاین مک وصل است RJ45 از طریق از اون ما چی کنم اکسس کنم. اما یک پروتکل است. میرم در صفحه چی اینجا اول باید شما بیاین appwiz.cpl و دیجا که آمدن میاین در قسمت turn windows features on and off. دیجا باید چی را شما آن کنین؟ اینجا تلنت کلاینت باید آن کنین. ایره باید چک کنین اوکی و باید انستال شوه. ای که انستال شد که امتردن ریستارت میخواه، ریستارت شد باز شما میاین اینجا در CMD نشته میکنین تلنت آی پیش هم نشته میکنین. آی پی همو سویچ را کس. صحیح است؟ مثلا 192.168.0.1 قسم کانکتینگ اگر بود ما خو نداریم چیزی کانکشن من ندارم. اگر بود بازم قسم کانکت میکنین صفحه براتون باز میشه. باز میتونی از این صفحه امور چی کنین شما کانفیگریشن کنین. اگر آی پی داشت اگر آی پی خو نداشت خو نمیشه دیگه. قبل باید خو میفهمی رایار ساختی. اینالی این به خاطر چی خوب است؟ مثلا خودت هستی در منزل دوم سویچ است در منزل بیخی در تاکوی است. تو هستی در منزل پنجم سویچ است در تاکوی چند منزل بالا است. خو نمیشه هر لحظه پایین بی بالا بری پایین بری. نو صرف کانکت میتونی که اکسس کنی. اوکی با تلنت کاس سکیور نیست، SSH کاس سکیور است. کار میکنیم انشالله. Configuration method.
ما امی سویچ راوتر کنفیگر میکنیم یا ایار میسازیم دو طریقه داریم. CLI کمان بیس از صفحهش که همون صفحه سیاه مثل CMD که باز از طریق سافتور پوتی استفاده میکنیم یا سیکیور CRT دیگه سافتور است و یکی هم دیگه میتونیم به شکل GUI گرافیکلی، اما گرافیکلی هیچ استفاده نمیشه. 99.9% CLI استفاده میشه، یک اشاره مثل کدام دیوانه اگر استفاده کنه. صحیح است، به خاطر سیسکو جور کرده بر شما، اما هیچ استفاده نمیشه، بسیار مغلق هم است، بسیار جنجالی است. اما کمان بیس که است آسان است، کمان ها یاد میگیری و بسیار زود کارت انجام میشه. کمان بسیار زود انجام میشه. ببینین مثلا ما اگر برم به طور مثال یک اگزمپل ببینیم، اگر ما برم داخل چی اول کنترل پنل باید برم، صحیح، به خاطر که یک یوزر بسازم. یک یوزر که بسازم باید بیایم در یوزر اکانتس و دیگه هم باید ما دیگه اکانت اگر بسازم منیج انادر اکانت، اینجا بیایم اد انادر یوزر، ما دیگه باز میکنه که ما هر someone else باید وقت میگیره دیگه بیاید یوزر جور کنم. صحیح است. اما اگر ما برم در طریق CMD بفهمین net user سلیمان اد، خب بیره باید چی شوه؟ CMD را باید امرای ادمین باز کنیم رن از ادمین. صحیح است. اینا رو ببینین net user سلیمان چی باشه؟ اد، یعنی یوزر چی شد؟ اد شد. پس گرافیکی بود خوب بود یا ایجا یعنی در رمی چند ثانیه. ایناله شما کدام میشه پیشنهاد میکنید در گرافیکی؟ این خوب است نه؟ این زود کار، اما کمان ها رو باید یاد بگیرین. وقتی که در ساحه داخل شدین باز میفهمین، هر چه بلد میشین که باز ضرور نیست هر کمان تا آخر مثلا شما یاد بگیرین. کمان ها را یک شکم پرس کردین اونجا میایه، باقیش هم میایه. تابا که پرس میکنین باز کلش نوشته میشه. قسم است دیگه. شما میتونین اینا را به دو طریق اکسس کنین. سوال است؟